جناب چون قشنگ بگو بلجان اما بگید بلجان مش بلجان شد یکی دو بار فاندی ya wala ya datung ni semua budi ha datung ni semua Aku jangan asal aku nak. Aku isap. نه خونه بابا زنگ بکنم خودت زنگ زده بودی حاجی امروز شده برداشتی؟ صد و 20 تومن قیمت دارم اونجا اینا خوشش قیمت مثلا حاضر فقط میخوام
خوبه این به صورت فایل، من اگه فایل من ندارم ولی فایل من بگیرم. الان میرم بالا میپوشم خب فقط سر کوچش انواع شلوار بنگ، مام مازارتی داخل پاساژ بوتیک گندم. دنیای شلوار ما هستیم. انواع شلوار بنگ. الان من لیت جمال خلیه واقعا niçin? ببینم سلام
قطعی شهدا ما یه فرخ کم داشتیم. انشالله که همونو بگی، همونو ست کن. پدر بزرگ خوبه کیفیت بهترین و راحت ترین مسیر. بعض نیست یه دونه تو جهان
ما بریم اینجا رشته